سلام به دوستان و همراهان عزیز پوزیشن کلاب. به اپیزود دوم از لایف پادکست ما خوش اومدید. تو این لایف پادکست ها تلاش میکنیم که اپلیکنت ایرانی رو توانمندتر بکنیم در این رقابت های سختی که وجود داره برای گرفتن پوزیشن های آکادمیک. توی پادکست قبلی ما درباره موفقیت در مصاحبه های آکادمیک صحبت کردیم و توی لایف اسپیسی که داشتیم ما خروجیش رو به صورت یک پادکست در پلتفرم های مختلف قرار دادیم. شما در حال حاضر میتونید به قسمت اول در پلتفرم های کست باکس، گوگل پادکست، اپل پادکست، اسپاتیفای، تلگرام و یوتیوب گوش بکنید. ما همچنین توی شبکه‌های اجتماعی مختلفی هم فعالتر شدیم. توی تلگرام که بودیم از همون اول و توی تلگرام ما پوزیشن ها و مطالب متنیمون رو قرار میدیم، پوزیشن های مختلف از جمله پوزیشن های ریسرچ، مستر، پی اچ دی و پستاک رو معمولا کاور میکنیم در رشته های مختلف. توی یوتیوب قصد داریم که ویدیوهای بلند رو بذاریم. حالا اگه بعداً ما مصاحبه‌ای داشته باشیم، گفتگوها، تاک شوهایی داشته باشیم، اون ویدیوهایی که به صورت تصویری هست رو اونجا قرار میدیم. همچنین نسخه همین پادکست رو با جزئیات حالا مطالبی که صحبت می‌کنیم، رفرنس هایی که میدیم توی کپشن یوتیوب قرار میگیره. ویدیوهای کوتاهی رو تدوین می‌کنیم از دل همین پادکست ها که خیلی to the point و خیلی کوتاه short and sweet بتونیم مطالب رو انتقال بدیم. از توییتر هم به عنوان همین اسپیسش مخصوصا برای محل جمع شدنمون صحبت کردن و حضور شما حالا در ساعت‌هایی که این ساعت لایف پادکست ما خب چرخشی خواهد بود در طول شبانه روز و جاهای مختلف و میتونید حاضر بشید، هر سوالی دارین بپرسین، فیدبکتون رو مستقیما بهمون انتقال بدین. همچنین ما توی اینستاگرام هم هستیم که اون ویدیوهای کوتاهی که تدوین میکنیم رو که حالا به اسم ریلز توی اینستاگرام شناخته میشه، به اسم شورتس توی یوتیوب شناخته میشه، اونجا هم میذاریم و همچنین از خاصیت لایو اینستاگرام هم در ادامه مسیر، در ادامه این سال استفاده میکنیم. سال جدید میلادی رو به همه اون عزیزانی که تقویم میلادی یک از تقویم‌های اصلی زندگیشون هست تبریک میگم، مخصوصا بچه‌هایی که اپلیکنت هستن و خب قطعا تقویم میلادی جزء اصلی این چیزاست. من یه آپدیت در مورد پوزیشن کلاب بدم، اتفاقاتی که این هفته افتاده، بعد بریم سراغ بحث اصلی. امروز هم خوشحالیم که علی رو کنار خودمون داریم. علی البته صاحبخونه است، علی رو من مهمان حساب نمی‌کنم و بریم که آپدیت رو داشته باشیم از هفته قبل. ما توی پوزیشن کلاب 2 تا کار رو شروع کردیم. یکی اینه که پوزیشن های خیلی زیادی روی توییتر، معمولا ریسرچرها، اونایی که حالا پوزیشن دارن میذارن یا افرادی که میخوان این پوزیشن ها رو منتشر بکنن که صدا به بقیه هم برسه. تلاش داریم میکنیم که اینها رو به صورت یه دایجست جمع بکنیم و کمک میکنی که خب فقط هم ما به یک سمت رشته‌ای نریم و بتونیم رشته های مختلف رو هم ببینیم، چون فضای توییتر یک فضای خب دایورس. همچنین مبحث هوش مصنوعی هم مبحث خیلی مهمیه، چون چیزیه که الان حالا با اتفاقاتی که حالا چت جی پی تی و فلان اینا هم اتفاق افتاد توی سال گذشته و امسال هم اتفاقات خیلی متنوع‌تر و جذابتری خواهد افتاد. قطعا بحث هوش مصنوعی به نظرم بحثیه که به صورت جداگانه باید بهش نگاه کرد و اپلیکیشن ها، حالا خود هوش مصنوعی به صورت فاندامنتال بحثای خودشو داره ولی اپلیکیشن هاش هم توی رشته های مختلف کار برده. درنچه یک حالت دایجستی از اپلیکیشن های هوش مصنوعی هم که در چندین میل لیست معروف آرتفیشال اینتلیجنس منتشر میشه هم سعی میکنیم در کنار هم جمع بکنیم. 2 تا خبر رو میخوام بهتون بدم. اولی این که سایت اپلای لینک رو میخوام معرفی کنم بهتون. سایت apply.link.ai
که تصور میکنم علی حجازی و تیمش پشتش هستند، یک پلتفرمی رو درست کردن به اسم اشتباه نکنم هلپ بورد و توی این هلپ بورد دارن تلاش میکنن که خیلی پلتفرم خوشگل و قشنگه، واقعا خیلی شکیله. شما میتونید پروفایل خودتون داشته باشید، شما میتونید درخواستی که دارین از جمله مثلا اگه میخواین SOP تون دیده بشه، کاور لترتون دیده بشه، CV تون رو فیدبک بگیرید، یا اینکه اگه میخواین دنبال این میگردین که کسی اپلیکیشن فیتون رو پرداخت کنه، یه سری هزینه های اپلایتون رو کاور کنه، اونجا جاییه که حالت کراود سورسینگ داره. میتونید اونجا برید، درخواستتون رو بدید و خیلی احتمال زیادی وجود داره که اون چیزی که میخواین رو دریافت بکنید. من خیلی پیشنهاد میکنم که حتما ببینینش، به بقیه هم معرفی بکنیش. من خودم چندین SOP رو به شخصه و CV رو رفتم توی تعطیلات، فرصتی که داشتم فیدبکی که میتونستم رو به اون چند نفر دادم و در ادامه هم خب قطعا ما ترک میکنیم که بحث مالی قصه هم خب خیلی همسان هست با چیزی که ما در ادامه مسیر این پوزیشن کلاب میخوایم دنبال بکنیم تو امسال. مورد بعدی موردیه که میخوام به مصاحبه حمید رضا توفیقی استاد دانشگاه منش ملبورن با گروه گپتانیوم، شما گپتانیوم رو هم میتونید روی یوتیوب و تلگرام پیدا بکنید، یه مصاحبه تقریبا 2 ساعت هست. مصاحبه خیلی خوبیه. نکته‌ای که میخوام اکو بکنم اینجا اینه که حمید از دوستای خوب من هست توی استرالیا. میخوام نکته‌ای که اکو بکنم، حمید به عدم رقابتی بودن دانشجوی ایرانی به خاطر عدم پابلیکیشن خوب داشتن تو حوزه هوش مصنوعی داره اشاره میکنه. یعنی عملا داره این اسپیکاپ میکنه بابت این و داره میگه که اپلیکنت ایرانی که تو هوش مصنوعی داری فعالیت میکنی، دانشگاه خوبی هستی، معدل خوبی داری، ولی در مقابل اپلیکنتی که از کشورهای دیگه داره اپلای میکنه و شاید تو اون حوزه ها ضعیف تر باشه، اما چون پابلیکیشن خوب داره، توی تاپ تیر جورنال، توی تاپ تیر کانفرنس داره پابلیش میکنه، داری از رقابت عقب میافتی. این خیلی مبحث مهمیه. من فقط خواستم الان اینو اکو بکنم، حالا میتونیم جداگونه، حالا امیدوارم بتونیم بعداً حمید رو خودمون داشته باشیم تو این پادکست. علی با تو تا اینجا اگه آپدیتی روی هفته گذشته پوزیشن کلاب داری بگو تا بعدش دیگه وارد بحث اکادمیک کارسپاندنس بشیم. سلام، منم سلام میکنم به همه دوستانی که شنونده این صدای ما هستن. خوشحالم که دوباره فرصتی شد بتونیم ادامه بدیم صحبت‌های قبلی رو که استارتش با شماره 1 بود. اونجا صحبت کردیم در مورد مصاحبه ها. اینجا یک گریزی خواهیم زد به انتهای مصاحبه که در واقع چه کنیم، آیا فالوآپ بکنیم یا نه، و بعد پیرو به اون فالوآپ کردن یا نکردن و اینکه آیا فالوآپ بخوایم بکنیم چطور بکنیم ادامه میدیم. صحبت میکنیم در مورد اینکه اصلا چطور ایمیل ها و مکاتباتمون حرفه‌ای باشه. من همچنان شنونده تو خواهم بود تا بریم سر اصل ماجرای امروزمون. اول اصلا بگم که ما اون اپیزود اینترویویی که درست کردیم، ما دنبال درست کردن اونجور محتوای این هستیم از 0 تا 100 همه چی، ولی میخوایم چیزای مهمی که جا افتاده توی حالا ویدیوهای مختلف دیگه تو یوتیوب هست، مطالب مختلفی که از تجاربی که خودمون داشتیم رو اینا رو کاور بکنیم. در نتیجه دنبال 0 تا 100 درست کردن چیزی نیستیم، بیشتر دنبال اینیم که اپلیکنت توی نقطه‌ای هست ولی میخوایم 1 تا 2 پله اینو ببریمش بالاتر و حالا اون هینت ها رو همون سر نخورم بدیم که بتونه خودش ترک بکنه. حالا به اینم میرسم که چی جوری میتونه به اون پله اول برسه. در رابطه با اون مبحث جالبی که گفتیم introduce yourself، سوال introduce yourself یه جور elevator پیچه، من به یه کانال یوتیوب خوب رسیدم به اسم کریر ویدز. این رو هم حالا توی کپشن خواهیم گذاشت. خیلی جالبه، یعنی طرف میره داخل یه مصاحبه و زمانی ازش میپرسن که خب خودتو معرفی کن، اینقدر قشنگ توضیح میده که چرا اونجاست و اون الیویتر پیچش رو ارائه میده. من خیلی پیشنهاد میکنم که حتما نمونه های خوب اون کانال رو نگاه بکنید و برسیم به این که حالا اینترویو انجام شد، بعدش میخوایم چیکار بکنیم. یه نکته‌ای که به نظرم نیازه که اشاره بشه اینه که شما
خیلی بهتره که بعد از اینترویو یک تانک یو نوت، یک تانک یو ایمیل بفرستید. خیلی پیش بینی میشه که مثلا 10% افرادی که اینترویو انجام میشه باهاشون این کار انجام میدن و این میتونه یه لول شما رو متمایز بکنه، چون یه جور اتیکت رفتار پروفشنال، رفتار حرفه‌ای هستش و این حتی کمک میکنه به سلف برندینگ شما. یه نامه خیلی ساده که تشکر میکنه از تمام افرادی که اونجا بودن، وقتشون رو گذاشتن و نیاز هم نیست به نکات منفی اینترویو توجه کنید، نکات مثبتش فوکس بکنید و کلیت قصه اینه که فقط میخواین یه تانکیو بگین. توی 24 ساعت تا 48 ساعت بعد از انجام اینترویو هم فرستاده میشه و این هم دقت کنین یک جور دیگه، حالا تو بحث آکادمیک یک جور دیگه رایتینگ سامپل، یعنی بعد از اینترویو هم اینم باز یه جور رایتینگ سامپل که شما چقدر ساده و مختصر بدون قصه بافتن میتونین یه تشکر ساده رو انجام بدین. این هم حواستون باشه که الزاماً همه افرادی که اینترویو میشن، همه افرادی که شورت لیست میشن ممکنه بهشون بر نگردن، ممکنه حالا چند ماه بعد با یه ایمیل جنریک برگردن که خب شما انتخاب نشدید، ممکنه هم کلا بهشون بر نگردن و این رو هم خوبه بسنجید که آیا پنلی که باهاش مصاحبه داشتین علاقه داره، وقت داره، میتونه فیدبک بهتون بده برای مصاحبه بعدیتون. من نمونه دیدم که طرف مصاحبه انجام داده، حتی به مصاحبه دوم هم دعوت نشده، اما یکی از اعضای پنل نکاتی که نوشته بود رو با شخصی که باش اینترویو میکرد به اشتراک گذاشت. علی، در مورد این فالوآپ کردن و بیچاره کردن رکروترها فکر کنم تو خیلی فیدبک جالبی داشته باشی. خب دقیقا نکته فالوآپ همینه که آیا فالوآپ بکنیم یا نکنیم. خب آره، فالوآپ کردن نکته مهمش اینه که اگر فردی اپلیکنت بعد از مصاحبهش فالوآپ ایمیل میفرسته، حالا قبل از اصلا فالوآپ تشکر میکنه از فرصتی که بهش داده شده، پیام غیر مستقیم داره به مصاحبه کننده میده که راضی بوده از فرآیند مصاحبه و مایله که این کامیونیکیشن ادامه پیدا کنه، که خب این اتفاق خوبیه، توصیه میشه. ولی خب چی بگیم داخل اون کامیونیکیشن نکته مهمیه، برای اینکه کی بفرستیم اون پیاممون رو. به صورت طبیعی حد اکثر تا 24 ساعت بعد از یک مصاحبه خوبه که ایمیل تشکر فرستاده بشه از اینکه اون فرصت داده شده و ابراز امیدواری بشه که این کامیونیکیشن ادامه پیدا بکنه و نهایتاً فرصت همکاری بین دو طرف ایجاد بشه. اما همونطور که تو گفتی، بمباران کردن مصاحبه کننده اصلا نشان دهنده علاقه‌مندی ما نیست. یه جاهایی اثر معکوس داره، نشان دهنده اینه که ما هنوز اصول کامیونیکیشن حرفه‌ای رو نمیدونیم، یا اگر هم میدونیم اون لحظه داریم زیر پاش میگذاریم، صرفا به خاطر اینکه خودمون نیازمند این هستیم که در اون فرایند به موفقیت برسیم و جذب اون تیم جدید بشیم، که خب این خوب نیست. من خب به موردهای برخوردم که یا خودم در واقع تو مسیر بودم یا دیگرانی از تجربه هاشون برام تعریف کردن که اگر این فالوآپ به صورت آزاردهنده ادامه پیدا بکنه، ممکنه اون استاد اصلا به طور کلی قید این اپلیکنت رو بزنه، حتی اگر نظر مثبتی روش داشته باشه، چون استادها صرفا به دنبال یک فرد نیستن که دانش تکنیکال خوبی داشته باشه. براشون مهمه که این پتانسیلی که ما داریم به لحاظ تکنیکال و علمی به درستی منتشر بشه، به درستی منتقل بشه. یکی از راه‌ها همین اصول حرفه‌ای مکاتبات و ارتباط گیریه. پس حواسمون باشه فالوآپ خوبه. مثلا باید نگاه بکنین به تقویم استاد در کشوری که هست، آیا یکی دو روز بعد از مصاحبه ما تعطیلی رسمی اونجا هست یا نیست، اساساً ابتدای ترم، انتهای ترم. و خب بعضی استادا تو همون مصاحبه ابراز میکنن که من هفته سختی رو داشتم، ددلاین سابمیشن چه میدونم کنفرانس بوده، ژورنال بوده، یا حالا گرند پروپوزال بوده، یا سفر علمی بوده. اگر چنین دیتایی دریافت میکنیم، معناش اینه که استاد به شدت سر شلوغه، یا نزدیک میان ترماش مونه، پایان ترماش مونه، یعنی فرصت تنفس به استاد داده بشه. به طور طبیعی اگر ایمیل فالوآپ چه بعد از مصاحبه چه بعد از مکاتبه طبیعی برای اپلای 5 روز بعد زده بشه، زمان معقولیه.
یک استاد ظرف 5 روز انتظار میره که یه سری به ایمیلش بزنه و ایمیل های جامونده رو نگاهی بکنه. من خودم خاطرم هست زمانی که تو مسیر اپلای بودم برای خودم ددلاین گذاشته بودم که بین 5 تا 7 روز بعد از ایمیل اگر مکاتبه اول بود پیگیر میشدم که آیا جوابی از استاد میتونم داشته باشم اگر زودتر خود استاد به من جوابی نداده بود. این دیدگاه منه بر اساس خب شنیده های خودم، دیده های خودم و تجربه‌ای که خودم داشتم. حالا خوشحال میشم که هیرا تو هم توی این مورد زمانبندی در واقع فالو آپ از تجربه خودت بگی که بیشتر بدونی. مرسی ازت. من میخوام اضافه کنم بیزینس دی، یعنی روزی که روز کاری باشه، اون 5 روز یا مثلا 7 روز رو با در نظر گرفتن شنبه یک شنبه حساب نکنن. و اینکه اگه ایمیلی و مثلا اگه به وقت اونجا جمعه عصر میفرستن تا حداقل سه شنبهش صبر کنن، تا حداقل سه شنبه عصرش صبر بکنن و اول وقت دوشنبه فالوآپ نکنن. پیشنهاد میکنم حتی ایمیل و حالا این خیلی شخصیه ها، من نظر شخصی خودمه، پیشنهاد میکنم ایمیلی رو دوشنبه نفرستن، چون معمولا کسی که دوشنبه میاد سر کار با کلی تسک انجام نشده سر کار داره و کلی ایمیلی که میخواد اون اول هفته سبک بکنه تا بتونه به ادامه کاراش برسه، برنامه بریزه. شاید روز سه شنبه چهار شنبه یه سری ساعت‌های مثلا طرفای ظهرینا حتی ساعت‌های خیلی بهتری باشه تا صبحی که شاید طرف کلاس داشته باشه یا خیلی درگیر رسیدن به کارهای اون روزش باشه. این پیشنهاد شخصی من هستش. در ادامهش اینه که همونجوری که گفتی بمباران نکنه قطعا، یعنی یک استاد هم داره کلاس درس میده، هم دانشجویی داره که داره سوپروایز میکنه، هم پروژه های مستقلی داره که داره بهشون رسیدگی میکنه. پس اگه یه ایمیلی میزنید و یه ایمیل خوبی اگه میزنید و انتظار دارید که جواب بگیرید اما جوابی نمیگیرید، ناراحت یا ناامید نشید. بریم رو شکل ریمایندر زدن، چون الان متاسفانه من میبینم جاهای مختلف که اپلیکنت ایرانی ایمیل که میزنه 2 روز بعد هم یه ریمایندری میزنه، 2 روز بعدش ریمایندر دوم، یعنی حرف رو اینه مثلا ریمایندر دوم به سوم رو کی بزنم، نمیپرسم ریمایندر اول رو کی بزنم و این خطرناکه. یه وجه بدی رو ایجاد میکنه، میتونه اون رابطه رو به کلی نابود بکنه. من میخوام به یک کتابی اشاره بکنم، حالا رفرنسش رو قطعا توی حالا کپشن میذاریم. کتاب آدریان والورک یک کتابی داره در مورد ایمیل and commercial correspondence. یک کتاب خوب دیگه هم داره که حالا بهش میرسم. توی فصل 7 اون کتاب اصلا در مورد همین بحث ریمایندر و فالوآپ کردن ایناست. فصل که اسمش هست Chasing and Being Chased، تعقیب کنی و تعقیب بشی. نکته اولی که اشاره میکنه اینه که توی ریمایندرتون یه رفتار دیپلماتیک داشته باشین. اول بگین که خب من میدونم تو بیزی هستی، من میدونم که ممکنه نیده باشه، من میدونم تو رزالت بدبختی دیگه داری. مورد بعدی اینه که شما ایمیل اورجینالتون رو یه جوری اینکلود بکنید. حالا میشه یه اشاره‌ای کرد که مثلا من فلان ایمیل رو تو اون تاریخ زدم. پیشنهاد خود من اینه که ایمیل تازه نزنید، یعنی نیو سابجکت نزنید و شروع کنید ایمیل نوشتن. اینم یکی دیگه از چیزایی که ما فکر کنم به دانشجوهامون توی ایران یاد نمیدیم، که یعنی خود من حداقل یاد نگرفته بودم زمانی که ایران بودم که رفتار پروفشنال ایمیل زدن چی جوریه. شما اگه ایمیل رو گرفتین میخواین روش فالوآپ بکنید، روش میتونید ریپلای بزنید. اگه کس دیگه ای توی ایمیل هست، اگه مثلا یک نفر، اگه فرض کنید مثلا شما ایمیل زدین یک نفر دیگه هم ریفر کرده بوده اونم تو سی سی بوده، میتونید ریپلای آل بزنید که اونم در جریان باشه. پس اینا یه تفاوت‌های ریزی داره. پس شما ایمیل رو اینکلود میکنین، حواستون هم باشه زمانی که ریپلای میزنید یا ریپلای آل میزنید اون پایین معمولا حالا توی آتلوک یه 3 نقطه هست، توی جیمیل دقیقاً نمیدونم یه هیستوری از مکاتبات قبلی میمونه و اون خیلی مهمه، چون طرف میتونه بره پایین
اون دکمه رو بزنه زیر هیستوری ایمیل رو ببینه و دقیقاً ببینه درخواستش چی بوده. نیازی است عیناً درخواستم تکرار کنی. این صرفا اگه اشاره بکنید زمانی روی ایمیل ریپلای میزنی اشاره بکنی که مثلا من تو فلان تاریخ ایمیل زدم اما مثلا جوابی نگرفتم، طرف میتونه بره پایین ببینه. اما زمانی که نیو ایمیل بزنید، طرف حالا باید بین اگه 5 روز گذشته باشه فرض کن بین 200 300 تا ایمیل باید بگرده پیدا کنه که شاید خیلی این کار نکنن یا اصلا پیدا نکنن، چون واقعا سرچ آتلوک هم سرچ خوبی نیست. نکته بعدی که تو ریمایندر این کتاب بهش اشاره میکنه اینه که آیا شما ارجنسی دارین، آیا ددلاینی دارین. فرض کن من یه مثلا سمپلی داشتم، حالا ایمیل صرفا فقط درباره اپلای داریم صحبت نمی‌کنیم، میگه آکادمیک کارسپاندنس، من یه سمپلی داشتم، سمپل مثلا فردا باطل میشه، ارجنسی داره قصه، یعنی اینقدر مهمه که من مجبورم سریع فالو آپ کنم با طرف به یه خروجی برسم. ولی نه، اگه ددلاینی ندارم، طرفم این حسو نمیگیره خب چرا من باید جواب بدم. پس شما باید یه دلیل خوبی بیارین که خب چرا من که یه ایمیل ریمایندری میگیرم چرا باید به تو برگردم و جواب بدم، که این حالا به شکل اولیه ایمیلم برمیگرده که قطعا بهش میرسیم. در مورد خود همین شکل ایمیل ریمایندر نکته‌ای داری اضافه کنی علی؟ من الان که در واقع در مورد ارجنسی صحبت کردی، یادم افتاد که خودم یه تجربه آموزنده برای خودم داشتم تو همین زمینه. به یک استاد غیر ایرانی بود تو روزایی که اپلای میکردم ایمیل زدم و چون دقیقا نزدیک ددلاین بودم از نظر خودم ارجنت بود، در واقع کلمه ارجنت رو گذاشتم برای در واقع سابجکت لاینم و جوابی که گرفتم از اون استاد خیلی جالب بود که استاد به شدت شاکی بود که چرا از این کلمه ارجنت استفاده کردی، تو فقط نزدیک ددلاین هستی و این اصلا معنای ارجنت رو نداره، از این کلمه استفاده نکن، این فقط برای مطالب خاصه. این خب نکته خوبی بود. اگر ما از زاویه خودمون یه چیزی رو ارجنت میبینیم، چند ثانیه خودمون رو بذاریم جای کسی که قراره این ایمیل ما رو دریافت بکنه. این فقط برای اپلای نیست، برای هر مدل مکاتبه آکادمیک هست که ببینیم آیا واقعا این ارجنسی از زاویه نگاه ماست یا هر دو طرف براشون مهمه. مثلا همین نمونه‌گیری هایی که تو حوزه غیر مهندسی اشاره بهش کردی، آره اینا فاسد میشن، از بین میرن، موجود زنده، کشت سلول، واقعا اینا ارجنت هستن، ممکنه از بین بره، هزینه زیادی و زمان زیادی رو تحمیل بکنه به تو طرف، اونجا معنا داره ارجنسی. اما اینکه صرفا من یک المانی رو نیاز دارم، یک وسیله رو میخوام که حالا اگه تا فردا هم صبر بکنم اتفاق عجیبی نمیفته، نه، خب ارجنت کردن اون ایمیل نکته اصلا مثبتی نیست که فکر کنیم حتما اگر ارجنسی رو ببریم بالا طرف سریعتر به ما جواب خواهد داد. این نکته بود که الان به ذهنم رسید. مرسی ازت، خیلی تجربه درس آموزیه این. الان بهش میتونیم بخندیم ولی اون موقع خیلی میتونه فرستریتینگ حتی باشه واسه آدم که اون ای وای چرا اینجوری شد. یه چیز دیگه هم که من میبینم اینه که حالا نمیدونم چقدر مرسومه ها، اما بچه ها دارن چنج سابجکت لاین رو هم استفاده کنن. من با عمرم تا حالا از این چنج سابجکت لاین استفاده نکردم، چون که تو فرض کن یه ایمیلی میزنی، مثلا من دنبال پوزیشن میگردم، منتظر جواب شما هستم، 5 روز بعد که میخوام ریپلای بکنم، خب اصولا رو همون باید ریپلای بکنم و بنویسم ریمایندرم، اما دارن پیشنهاد میکنن به هم دیگه بچه ها که شما گزینه چنج سابجکت رو بزن و بهش اضافه بکن مثلا کایند ریمایندر 2 نقطه فلان چیز، یا یه چیزی مثل همین فالو آپ 2 نقطه فلان چیز. اولا یه همچین چیزی یه حس، نمیدونم، حس مقصر بودن میده به کسی که داره ایمیل رو دریافت میکنه و جواب نداده، حداقل برداشت من. مورد بعدی هم که من حداقل خودم اینو چک کردم از دید نرم افزاری، توی پلتفرم، یعنی اون کسی که حالا شما که با جیمیل مثلا دارین میفرستی، اما اونی که توی دانشگاهش ایمیل آتلوک داره، یعنی با سرویس مایکروسافت داره کار میکنه، این اتفاق میفته، یعنی ایمیل تمام مکاتبات قبلی یه سابجکت لاینش عوض میشه، خیلی شیک. اما توی جیمیل این اتفاق نمیافته، جیمیل تبدیل میشه به یه ایمیل تازه. یعنی اگه اون دانشگاه از جیمیل، از سرویس گوگل به عنوان میل سرویسش استفاده بکنه،
این اتفاق نمیفته و تبدیل به ایمیل تازه میشه و تمام این رشته‌ای که شما بافته بودین از دست میره. تا همینجا علی روی ریمایندر اگه چیزی داری بگو، وگرنه بریم روی این که اصلا خیلی خیلی خلاصه بگیم که اصلا چجوری استاد پیدا کنیم یا چجوری کسی پیدا کنیم که بهش ایمیل بزنیم. حالا این خودش بحث جداگانه رو میطلبه، اما میخوام به یک از پست‌های خیلی خوبه تو توی اپلای کلاب اشاره بکنم. آره در مورد این ادیت سابجکت لاین، چون دانشگاه خود من از سرویس جیمیل استفاده میکنه، آره این اتفاق افتاده برای من. زمانی که سابجکت رو ادیت میکنم در واقع نیو ایمیله و اون کانسیستنسی کامیونیکیشن از بین میره و خودم هم برای فالو آپ پیشنهادم اینه که ادامه همون کامیونیکیشن قبلی بیاد. این یک نکته، یعنی سابجکت رو دست نزنیم. نکته دوم این که عیناً ایمیل اول رو تکرار نکنیم، چون زمانی که عیناً تکرار میکنیم سرور اون رو ایمیل تکراری تلقی میکنه و متن ایمیل ریمایندر خالیه و فقط 3 نقطه پایینش باقی میمونه. یه فرمت دیگه ای حرفمون رو بزنیم، حتی اگه مجبور شدیم به ریمایندر دوم و سوم رفتیم، باز در واقع یه جورایی ریفریز بکنیم که حداقل فالو آپ ایمیلمون نشون بده که چند ثانیه وقت گذاشتیم تا حرفی بزنیم که استاد بهمون جواب بده. این تا اینجا بمونه، بریم سراغ خود مکاتبه هوشمندانه تا ببینیم که چقدر میتونیم پیش ببریم. من دوباره اشاره میکنم اون کتاب خیلی سمپل های خوبی و یاد میده که چی جوری طرف اون چپتر 7ش اصلا کلا درباره اینه که شما چه جوری ایمیل ریمایندر بزنید و من خیلی پیشنهادش میکنم خوندنش رو. یعنی اون بحث ریفریز کردن، مؤدب بودن، تشکر کردن، من میفهممت، همه اینا توش قید شده توی حالا سکشن های مختلف اون چپتر. خب حالا خیلی خیلی خلاصه به این قسمت بپردازیم چون خیلی مبحث عمیق‌تری و بحثای شاید اپیزودهای بعدیمون باشه که چجوری من یکو پیدا کنم که بهش ایمیل بزنم. من میخوام اشاره بکنم به یه جمله از یک از اساتید دانشگاه، من دقیقا یادم نمیاد کدوم دانشگاهه اما لینکش رو میذارم توی کپشن، از دیوید ایونز. میگه که شما نمیخواین به هر تعداد پروفسوری که پیدا میکنید ایمیل بزنید، بلکه باید اون استادی رو پیدا بکنید که میخواین ادوایزرتون بشه، میخواین سوپروایزرتون بشه و بتونید هم قانعشون کنید که خب من میتونم دانشجوی ارزشمندی واسه شما باشم. یه پست خیلی خوب، حالا فکر کنم 3-4 سال پیش توی اپلای کلاب خودت نوشته بودی که شما لیست زیادی از اساتید رو دارید و حالا میخواین انتخاب کنید خب با چه ترتیبی به اینا ایمیل بزنم. یه سورتینگی رو مطرح کرده بودی، حالا میتونی بیشتر بازش کنی، الان قطعا تجربه بیشتری هم داری. مبحث ریسرچ اینترست رو مطرح کرده بودی، اینکه گروه ریسرچ چجوریه، لبش چجوریه، چقدر فسیلیتی داره، چقدر اینا مثلا ظرفیت آزمایشگاهی دارن، ظرفیت کارهای اکسپریمنتال دارن، اینکه شبکه داخل کشور اون شخص و شبکه بین‌المللی اون شخص چه شکلیه، آیا فقط داره توی دانشگاه خودش کار میکنه، آیا داره با دانشگاه دیگه کار میکنه، آیا داره در سطح جهانی کار میکنه، خود اون اسکول دیپارتمان چه شکلیان، آیا اساتید دیگه‌ای داره که تو اون حوزه بتونن مثلا کو سوپروایزر هم بشن، آیا خود دانشگاه چه خصوصیاتی داره. ما دانشگاهی داریم تو آمریکا که مثلا دانشگاه مذهبی هستن، یعنی خود دانشگاه هم مثلا یه سری کالچرال اتیکس خاص خودشو داره دیگه. بحث خود شهر، خود کشور، حالا صحبت کردیم دفعه پیش، هوا سرده، هوا گرمه. میخوای رو این قصه که فکر کنم گفته بودی این رو بیشتر بازش کنی که این سورتینگ چجوری میتونه اتفاق بیفته؟ حتما خوشحال میشم. ببینید من تجربه خودم رو بگم به طور خیلی گسترده. فایل اکسل برای خودم داشتم، مثلا در مورد امریکا 50 تا ایالت داره. من برای هر ایالت تو فایل اکسلم لیست دانشگاه هایی رو گذاشته بودم که از نظر خودم میخوام برم. خب خیلی قید نگذاشته بودم، به نام دلایل شخصی رتبه بندی ممتاز و خوب و معمولی و ضعیف وزارت علوم ایران رو مبنا قرار نداده بودم
چون بر این باور بودم که فرصت‌های خیلی زیادی وجود داره در دانشگاه‌های مثلا امریکا که حالا اشکال نداره من تو دانشگاه خوب یا متوسطم برم میتونم راه خودم رو پیدا بکنم. حالا همیشه چه بهتر که اون ممتازها به نتیجه برسه. پس دانشگاه‌های هر ایالت رو لیست کرده بودم. داخل هر دانشگاه لیست کرده بودم که کدوم دپارتمان ها میتونه تارگت من باشه. من به خاطر بک‌گراند خودم این امکان رو داشتم که ریسرچ اینترست مورد نظرم رو در دپارتمان های برق و کامپیوتر ساینس، مکانیک، حتی صنایع و مهندسی پزشکی پیدا بکنم. پس تمام دپارتمان های موجود در دانشگاه تارگت هم رو لیست کرده بودم. لزوما این دپارتمان ها تو همه دانشگاه ها نیست، یا ممکنه فرمتینگ دپارتمان ها که کدوم رشته ها با هم میکس میشن و یک دپارتمان رو میسازن متفاوت باشه. پس من لیستم داشتم که کدوم دپارتمان ها در هر دانشگاه تارگت منه. درون اون دپارتمان ها لیست تمام استادهای دپارتمان رو چک کرده بودم. اصطلاحاً این رو بچه‌های کامپیوتری میگن اگزاستیو سرچ. من سرچم تمام زیر و بم ها رو در آورده بود. میدونستم که در اون لحظه که سرچ کرده بودم چه استادهایی در هر دپارتمانی که من مد نظرمه ریسرچ اینترستشون مرتبط با حوزه منه. خب خیلی ساده لیست استادها رو که در می آوردم نگاه می‌کردم که ریسرچ اینترستی که توی وبسایت دپارتمان توی لیست اساتید نوشته شده چیه، اما از اون مهمتر پیج استاد رو باز می‌کردم و نگاه می‌کردم که آیا این ریسرچ اینترست ها تو پیج شخصی استادم هست یا نه. گاهن استاد به مرور زمان با توجه به گرانت هایی که میگیره زمینه‌هاش رو خورده تعدیل میکنه، متنوع میشه، یا عمق میده یا گسترده میکنه. این بلافاصله توی پیج رسمی دپارتمان و دانشکده در واقع ریفلکت نمیشه. پس پیجش که استاد خودش میتونه ادیتش بکنه خیلی اطلاعات دقیق تری به من میداد. و حالا یه سری استادها خیلی علاقمند هستن که برای ریسرچ لبشون یه وبسایت داشته باشن که اون آپدیت ترین پیج ممکن برای یک استاد معمولا. و اگر توی پیج شخصی استاد توی دپارتمان لینکی به ریسرچ لبش می بود حتما اونو چک میکردم که مطمئن بشم که الان اکتیو ریسرچ اریای استاد با توجه به فاند هایی که داره با من منطبق هست یا نه. اینجا توی فایل اکسل هم حتما می نوشتم که اون کلید واژه های ریسرچ اریای این استاد چیه، چون در ادامه وقتی میخواستم تصمیم گیری بکنم با کیا مکاتبه بکنم مهم بود که اولویت مکاتباتمو بگذارم رو اونهایی که ریسرچ اینترست شماره 1 منو دارن. 1 تا 5 برای خودم اولویت ریسرچ انتخاب کرده بودم و مکاتباتمو اول با اونایی که ریسرچ اینترست شماره 1 منو داشتند استارت زده بودم. توی وبسایت لب استاد نکات جالبی وجود داره. حالا اگه اونایی که وبسایتشون همون وبسایت شخصیشونه میدیدم که ترکیب افرادی که تو تیمشونه چطوره. مثلا خب پیش می اومد میدیدم که استاد از ملیت خاصیه، 90% یا 100% کسانی که تو تیمش هستن مستر پی اچ دی پستاک از همون ملیت هست. خب به این نتیجه میرسیدم که به احتمال بسیار زیاد این استاد نظر ویژه‌ای روی یک ملیتی خاصی داره. نه که مکاتبه نکنم، مکاتبه میکردم، ولی گوشه چشمم میدونستم که شاید جواب خیلی خوبی از این استاد دریافت نکنم. یعنی یک ستاره میگذاشتم توی لیست مکاتبات خودم که بدونم به یک دلیلی این مکاتبه خاص هست، شاید خیلی نباید چند بار روش فالوآپ بزنم. توی ترکیب دانشجوها نکات بیشتری پیدا میشد که آیا استاد دایورس هست، از طیف های گسترده دانشجو میگیره، چه به لحاظ بک‌گراند رشته‌ای، چه به لحاظ اینکه آیا دوست داره یه میکسی از ملیت ها، جنسیت ها، نگاه های مختلف رشته‌ای، بین رشته‌ای چند رشته‌ای داشته باشه، یا نه صرفاً مسیر خودش رو مستقیم میخواد بره جلو، خیلی هم علاقه‌مند به دیوییشن نیست. چون من خودم اینتر دیسیپلینری بود حوزه کاریم، خب برام اینا نکات مهمی بود که آیا استاد تالریشن داره، تحمل داره که یکی که جذب میشه 100%
مچ پروژش نباشه، آیا فرصتی میده که اون فرد یکم یاد بگیره بعد مسلط بر اوضاع بشه. و یه نکته جالب این بود که توی وبسایت شخصی استاد یا وبسایت لبش گاهن نکات خوبی در مورد اینکه چطور مکاتبه کنید با ما میدیدم. هیچ وقت یادم نمیره یک استاد کامپیوتر ساینسی بود که کد گذاشته بود که وقتی ایمیل میزنید به من برای مثلا پی اچ دی پوزیشن، اگه من این کد رو در سابجکت لاینتون زده باشید سریعتر ایمیلتون رو میبینم، در این صورت اصلا ایمیل شما فیلتر خواهد شد و پاک خواهد شد. و اون کد معنادار مثلا عامیانه‌ای نبود، یه چیزی بود که خود اون فرد به عنوان رمز گذاشته بود. یا زیاد میبینم استادها میگن که حتما یک عبارت خاصی رو تو سابجکت لاین بگذارید. خیلی طبیعیه که استاد چند صد یا حتی بیش از 1000 ایمیل رو توی بازه‌ای دریافت بکنه و برای اینکه اولویت گذاری بکنه براش مهم باشه که سابجکت لاین ایمیلی که میره چیه. پس خب خوبه بررسی کردن دقیق وب پیج اصلی یک استاد اطلاعات خیلی زیادی به ما میده که بدونیم اصلا اخیراً فاندی گرفته یا نه، چون عادت اکثر استادا اینه که اگه گرانتی برنده میشن بلافاصله توی وب پیج اصلیشون اونو نشون میدن و میگن که چقدر پول گرفتن از چه منبعی و احیانا به خاطر چه پروژه‌ای. خود همین نشون دهنده اینه که ما تو مکاتبهمون احیانا نیازی نیست نگران این باشیم که طرف اگر پوزیشن داشته باشه فاندد پوزیشن یا نه. نکات خوبی ها حتی قبل از استارت مکاتبه میشه فهمید. من مواردی میبینم که اپلیکنت ایمیل میزنه و میپرسه که آیا شما پوزیشن دارید یا نه، در حالی که تو وبسایت لب استاد اصلا ذکر شده که پوزیشن داره و تو چه موضوعی هست. خود این نشان دهنده اینه که دانشجو و در واقع اون اپلیکنت نرفته وبسایت های شخصی استاد رو چک بکنه، وبسایت لبش رو چک بکنه و اصلا ندیده که انانسمنت اون اوپن پوزیشن هست گذاشته شده تو وبسایت و ریزه مدارک مورد نیاز، نحوه مکاتبه، زمان مکاتبه، همه اینا رو ذکر کرده استاد. خود این میتونه در واقع نکته باشه که اپلیکنت هنوز وقت به اندازه کافی نگذاشته برای اینکه بشناسه این استاد آیا استاد مورد نظرش هست یا نه. ببین یه چیز دیگه هم که اشاره کرده بودی این بودش که تو زمانی که این اساتید رو توی اکسل میذاری، اول از به این برسم که اگزاستیو سرچ چقدر هم خوبه هم بده. خوبه چون همه چی رو میبینی. بعد اینه که فرسایشیه، واقعا فرسایشیه. تو اون همه دانشگاه، حالا مثلا اگه بخوایم در مورد آمریکا بخوایم این قصه صحبت بکنیم، اون همه دانشگاه، اون همه ایالت، اون همه استاد که یه تعداد اصلا نه ریسرچ انجام میدن فقط درس میدن، یه تعداد فقط اسمش اونجا هست، یه تعداد بازنشست شدن، میدونی. حالا اینم باید سر فرصتش بیایم صحبت کنیم دربارش. و اینم که میگی میری سایت هم نگاه میکنی، این خطر هم هست که سایت هم آپدیت نباشه دیگه. یعنی هر دفعه باید چک کنی خب سایت مثلا کی آپدیت شده، 2022 آپدیت شده، 2023 آپدیت شده، 2 هفته پیش آپدیت شده. یه چیز دیگه هم که اینجا هست اروپا و آمریکاست. یعنی خیلی از اون رشته هایی که ما توی ایران به یه اسمی میشناسیم تو آمریکا هم به همون اسم میشناسیم، یا دیپارتمانش یا اسکولش. ولی توی اروپا یا جاهای دیگه الزاما اینجوری نیست. یعنی بعضی موقع همین چیزی که میگی که یک کاری، یک پروژه، یک گرانتی اینقدر ممکنه مالتی دیسیپلینری باشه که اصلا ممکنه یهو کاری که انجام میدی میشه تو دیپارتمان اصلا متماتیکس، یعنی حتی تو رشته مهندسی هم قرار نگیره، اما نیاز به یه آدمی داشته باشن با اسکیل تو. یعنی اینم هست. این اکسله که میگی، حالا با توجه به اون چیزی که قبلا توی اپلای کلاب نوشته بودی به استادا امتیاز میدادی و نوشتی که به استادای زیر 50 ایمیل نزنید و اینا رو بذاری برای دومزدی و اگه نیاز داشتیم برای کمترین شانستون تلاش کنیم بریم واسش. بعد نوشتی بین استادایی که بین 50 تا 75 امتیاز میگیرن تو راند دوم ایمیل بزنی. استادایی که طبقه بالاتر تعیین تکلیف نشدند، تعیین تکلیف شدند ببخشید، و طبقه اول اونایی که میگه مینیمم 75 میگیرن، مثلا یه مریت بیس اینجا چیدی واسه خودت، میگه حتما به اینا ایمیل بزنید و همزمان در یک دیپارتمان هم به دو استاد ایمیل ندین که فکر میکنم از هر من شمس این قصه. اما یه چیزی رو میخوام ازت بپرسم، این که حالا میدونیم که توی دیپارتمان نباید به دو تا استاد ایمیل داد، ولی یک نفر ممکنه که
به چند جور ریسرچ اینترست علاقه داشته باشه که اون ریسرچ اینترست جفتشون توی یه دونه دیپارتمان باشن. یه همچین، ولی خب ممکنه اساتید همزمان با هم دیگه حرف میزنن دیگه، یا ممکنه ایمیل رو واسه هم دیگه فوروارد کنن بدون اینکه طرف ببینه یا بهش اصلا جوابی بدن. برای این راه حلی داری؟ خیلی خوبیه. ببینید یه بخش قابل توجهی از صحبت‌هایی که اینجا میشه ناشی از تجربه ماست. ممکنه در واقع نکته نقیض این رو هم یک فرد دیگه مطرح بکنه و بگه من اونطور تجربه کردم و جواب داد. ببینید آره، همزمان ایمیل زدن به چند استاد در یک دپارتمان نکته خوبی نیست و همین خاطره که ما بایستی استارت مکاتباتمون جلوتر از یک هفته قبل از ددلاین باشه تا به قدر کافی فرصت داشته باشیم. ببین زمانی که ما توی یک دپارتمان تعداد زیادی آدم لیست کردیم که بهشون ایمیل بزنیم، مثلا چه میدونم 10 تا 15 تا استاد، معناش اینه که ما خوب نرو داون نکردیم. ما همینجوری مثلا من رشته مهندسی مکانیکه، میرم تو دپارتمان مهندسی مکانیک دانشگاه یوتا، به فرض میبینم 20 تا استاد مرتبط با کار منه. خب طبیعیه این اصلا سلکشنی اتفاق نیفتاده. اما اگر دیپ نگاه بکنم به قضیه و بر اساس ریسرچ اینترست هم اولویت گذاری بکنم، همونطوری که اشاره کردی اونایی که بالاترین امتیاز رو توی لیستم آوردن اونا رو بذارم در اولویت مکاتبه، وقتی این کلا 4 یا 5 استاد در اولویت شماره 1 بیشتر نیستن، پس به قدر کافی فرصت دارم. خود من اینطور بودم که به بالاترین اولویتم ایمیل میزدم، 5 روز صبر میکردم، بعد از 5 روز تصمیم میگرفتم اگر اون استاد به شدت در واقع تو اولویت من بود و خیلی دوست داشتم که با اون به نتیجه برسم، کماکان به استاد دیگه ایمیل نمیزدم و فالوآپ همون رو میزدم. اما اگر نه، کسای دیگه که تو لیست داشتم همچنان گزینه‌های جذابی برام بودن، بعد 5 روز میرفتم روی استاد دوم. ببینید همزمان به بیش از یک استاد ایمیل زدن لزوما بد نیست. بعد زمانیه که ما داریم میگیم به بیش از یک استاد علاقه‌مندیم که اونا اوورلپ ندارن با هم، شباهت نداره کارشون به هم دیگه. برای خود من پیش اومد که با 2 استاد مکاتبه کردم در یک دپارتمان، ولی نه همزمان. نهایتا هم هر دو منو دعوت به یک مصاحبه کردن، ما 3 نفره مصاحبه کردیم، هر دوی اونها گفتن که ما حاضریم سوپروایزر 1 و 2 تو بشیم و خودت انتخاب کن چه کسی استاد اول باشه و چه کسی استاد دوم. و من ایمیلی که زده بودم جنرال ننوشته بودم، اسپسیفیکلی نوشته بودم از حوزه استاد شماره 1 کدوم بخشاشو و به چه دلیل دوست دارم، از حوزه دوم هم چه چیزی رو و به چه دلیل. یعنی اگه هر دوی این استادا به ایمیل من که به استاد دیگر فرستاده شده بود نگاه میکردن، متوجه میشدن که من اسپسیفیک ایمیل زده بودم و این معناش این نبود که من همزمان یک ایمیل رو به چندین نفر دارم میفرستم. این هم یکی از نکات تارگتد کامیونیکیشن هست که وقتی شما اسپسیفیکلی یه نکته های خاصی رو از ریسرچ اینترست یک استاد بیرون میکشید و توی مکاتبتون اونو ذکر میکنید، در واقع دلیل بر حقانیت شماست که درست استاد انتخاب کردید، میدونید با چه کسی دارید مکاتبه میکنید و اگر اون استاد بخواد شما رو، دلیل برای این ملحق شدن به تیمش رو میدونید. این نکته‌ایه که الان به ذهنم میرسه. در مورد زمان ایمیل اول، چیزی که تو ذهن منه اینه که اگه ددلاین دانشگاه مثلا 3-4 ماه دیگه است، زمان خوبیه واسه اولین ایمیل که ارتباط شکل بگیره. حالا اگه داکیومنتی قراره در طول مسیر جمع بشه، صحبت‌های بیشتری انجام بشه، زمان کافی باشه. حالا این میتونه حالا مختصر هم نمیتونه مختصر جای خاصی باشه، میتونه هم برای اروپا کاربرد داشته باشه، ددلاین های خب پوزیشنایی که در طول سال هستن، یا ددلاین اینتیک های ترمای سیمسترهای مختلف امریکا. چی فکر میکنید در مورد اینکه زمان اولین ایمیل کی باید باشه با توجه به ددلاین؟ به تجربه خودم بخوام رجوع بکنم، زمانی که من مکاتبه میکردم اولین ددلاین در دانشگاه‌های امریکا 1 دسامبر بود برای این رشته‌های مهندسی و کامپیوتر ساینس که مد نظر من بود. اون موقع عرف بود که زودترین تاریخ اواخر آگوست و
اوایل سپتامبر بود. یعنی یه جورایی استادها دیگه از سفرهای تابستانشون برگشتن، چون یه طیفی از دانشگاه‌های امریکا از آگست ترمشون شروع میشه، یک سری در سپتامبر. یعنی استاد از سفر تابستانه برگشته، اوایل ترم جدیدشه، احتمالاً هفته اوله که لانچ ترم هست هم پشت سر گذاشته شده. به نوعی استاد اونهایی که میخواسته فارغ التحصیل بکنه انتهای تابستان فارغ التحصیل کرده، اوپن پوزیشن های تیمش احتمالاً مشخص شده، یه بخشی از گرانت پروپوزال ها اوایل تابستون نتیجهش اومده. اینا نکات مهمه که استاد بدونه که جا خالی داره، بدونه که فاند داره، از امور اداری در واقع کورس ترم جدیدش تو هفته اول یه خورده فارغ شده باشه و بدونه که اگه میخواد بگیره دانشجوی جدید کی میخواد اصلا مصاحبه بکنه باشون، اگه میخواد مصاحبه بکنه. من فکر میکنم 3 ماه قبل از ددلاین برای دانشگاه امریکا یا هر کشوری که سیستم شبیه امریکا داره 3 ماه قبل از ددلاین میتونه زمان معقولی باشه که تقریبا میشه که استاد دیگه تصمیمشو گرفته. حالا هست مثال نقیض این هم هست که استاد دیر گرانتش قطعی میشه که خب ممکنه حتی 1 ماه قبل از ددلاین یا 1 هفته قبل از ددلاین هم مکاتبه ها جواب بده، یا استادایی هستن که ایمیدیت پوزیشن باز میکنن as soon as possible میخوان دانشجو بگیرن. خب اونا موارد روتین نیستن. ما در مورد روتین کار بخوایم صحبت بکنیم، من فکر میکنم 3 ماه قبل از ددلاین زمان معقولیه که از استاد بخوایم که بهمون بگه آیا جای خالی داره، آیا فاند داره و آیا میخواد دانشجو جدید بگیره یا نه. این نکته‌ایه که در مورد ددلاین ها به ذهنم. یه مقدار که بیشتر فکر کردم اینه که آره برای اروپا این واقعا جواب نمیده این شکلی، چون معمولا پوزیشن میاد و زمانی که پوزیشن انانس میشه خب دیگه یه تایم محدودی هستش. یعنی این برای زمانیه که یک زمان مشخصی تعیین شده در طول سال که میخواد اینتیک اتفاق بیفته. این هم خوبه بچه‌ها حواسشون باشه، اونایی که مثلا برای استرالیا اپلای میکنن فصلا اینجا برعکسه. یعنی اگه نیم کره شمالی تابستونه اینجا زمستونه، اگه تو ذهنتون هست مثلا ایمیل میزنید من میخوام وینتر اینتیک بیام، به ذهنیت آمریکا دارین ایمیل میزنید که من میخوام وینتر اینتیک، فال اینتیک فلان بیام، شاید کسی که ایمیل رو میخونه بفهمه منظور چیه، با اون ذهنیت داری ایمیل میزنی، اما خب ندیدین قصه رو. یه چیز دیگه که میخوام اضافه بکنم قبل از اینکه وارد خود ایمیل بشیم، ساختار ایمیل، بحث ایمیل ترکره. من خودم به شخصه اصلا موافق ایمیل ترکر نیستم، چون حس تعقیب کردن تعقیب. حالا مثلا من یه ایمیل ترکر رو گذاشتم توی ایمیلی، احتمال یه پیکسل کوچیکی، حالا یه چیزی که طرف نمیبینه، احتمالی که حالا اسپم بشه، ما نمیدونیم که سیستم سکیوریتی ایمیل ستینگ های دانشگاه چجوری کار میکنه. مثلا این روزا ایمیل سکیوریتی دانشگاه خیلی سنگین‌تره، چون دانشگاه تحت حملات هکرها اینا هستن، بخاطر اینکه حالا میشه سیستم مثلا کامپیوتیشنال سرویس هاشون برای مثلا بیت کوین ماینینگ و فلان و اینا هم استفاده کرد. این ایمیل ترکر حالا خروجیش چیه؟ اینه که من یه ایمیل ترکر میذارم، به من میگه این ایمیل باز شد، بعد من هیچ جوابی نمیگیرم از طرف. یعنی نه تنها این فراستریتینگ واسه من که اولا نمیدونم اون که میگه ایمیل باز شد کجا باز شده، این حالا خودش یه قصه نرم افزاری جدا میطلبه. اینکه حالا اگرم طرفم باز کرده جواب نداده، خب ممکنه گذاشته باشه توی لیست، مثلا 10 نفر دیگه هم ببینه مقایسه کنه، به 2 تاشون بعدن جواب بده. تو چی فکر می‌کنی در مورد ایمیل ترکر؟ ببین خب من خودم استفاده کردم قبلا. سال اول که تصمیم گرفتم اپلای بکنم خیلی در واقع با تمام قوا اپلای نمیتونستم بکنم، چون یه خورده دیر رسیده بودم به اپلای. اون موقع خب خیلی فرصت نکرده بودم که جزئیات رو خودم بشینم بخونم. از دوستان و این طرف و اون طرف شنیدم که آره ترکر میتونید نصب کنید و من ترکر رایگان، همین اپ ها و افزونه های گوگل کروم استفاده کردم. ولی سال بعد که دیگه با تمام قوا اپلای کردم و همه هموقع خودم رو گذاشتم که به نتیجه برسم، دیگه استفاده نکردم. ببین حالا که الان سالها گذشته، خودم حتی ایمیل های دریافت میکنم از بچه های اپلیکانت ایرانی که از تیمی که خودم در اون هستم سوال میپرسن، هستن مواردی که میبینم که از ترکر رایگان دارن استفاده میکنن. حقیقتش اگر حس منفی نگیرم میتونم صادقانه بدم که حس مثبتی هم دریافت نمیکنم.
بنابراین خوشبینانش اینه که I don't care. میگم خب اوکی حالا گذاشته دیگه. اما من نمیتونم در مورد تمام استادها بگم که براشون مهم نیست، چون به خصوص همین نکته سکیوریتی که گفتی، یه سری از ترکرها یه عکسی رو، یه پیکسلی رو در واقع داخل ایمیل جاساز میکنن که اگر سرور دانشگاه مورد نظر ما اجازه نده اینها اتوماتیک لود بشه، زمانی که استاد ایمیل رو باز میکنه پاپ میاد بالا که آیا میخواید در واقع محتوای غیر متنی داخل این ایمیل رو باز بکنی. اونجاست که من احساس میکنم که خیلی فکر میکنم پیام خوبی نمیده که اپلیکنت داره ترک میکنه رفتار استاد رو. اگه مطمئنید ترکر شما هیچ رد و اثری رو به جا نمیگذاره، اوکی دوست دارید استفاده بکنید، ولی رایگان ها اکثرا یه رد و اثری رو به جا میذارن. در کنار اون من خودم خاطرم هست اون سال اولی که استفاده کردم از ترکر، خب میدیدم مثلا استاد فلانی در کانادا 11 بار ایمیل منو تو یک روز باز میکرد. نمیدونم از این من به چه نتیجه باید میرسیدم. هیچ نتیجه ویژه‌ای نداره جز اینکه ذهن منو مشغول میکنه که الان ایمیل منو باز کرده. اگه جواب بده که خوبه جواب داده و رفتیم جلو، اما اگه جواب نده من احساس میکنم که بیشتر ذهن ما رو درگیر میکنه که چرا جواب نمیده. اگه جواب نمیده بس چرا این همه ایمیل منو باز میکنه. من برای خودم فرستریتینگ بود و فکر میکنم که ترجیح میدم که به دوستان جدیدمون پیشنهاد نکنم استفاده کردن از ترکر رو. مرسی. بریم روی خود ایمیلی که قراره که خب الان ما تحقیقمون رو انجام دادیم، میدونیم که یه استاد میتونه فیت من باشه، سوپروایزر من باشه، اسکیلی که دارم به دردش میخوره، سایتش رو دیدم، تقویم دانشگاه رو چک کردم، میدونم تایمی نیست که مثلا تعطیلات باشه و اینا. حالا باید یه ایمیلی بنویسم که یک سابجکت لاینی داره، یک شروعی داره، بعدش چند تا پاراگراف داره که بدنه ایمیل، یک کال فور اکشنی داره و یک کانکلوژن. حالا این کانکلوژن کال فور اکشن خب یکی و حالا فرمتینگش هم که خب اهمیت داره. میخوای تو اینو بازش بکنی بعد گپ هاشو با هم دیگه بررسی بکنیم؟ حتما. خب سابجکت لاین مدل های مختلفی رو دیدم، ولی فکر میکنم مختصر و مفید نوشتن سابجکت لاین با توجه به اون چیزی که میبینم استادهای مختلف تو کشورهای مختلف معمولا تو اناونسمنتاشون میگذارن، اگه مختصر و مفید بنویسیم خیلی بهتره. مثلا اگه برای پی اچ دی پوزیشن دارید مکاتبه میکنید، بزنید پی اچ دی اپلیکنت و در ادامه اون اینتیک مد نظرتون، فال 2024 یا وینتر 2025 هر چیزی که هست. خیلی بیشتر توضیح ندید تو سابجکت لاین، مگر اینکه مثلا توی وبسایت شخصی استاد یا لبش یه سری نکته‌هایی رو گفته باشه که اینکلود کردن اونا در سابجکت لاین درخواست خود استاد بوده. خب من دیدم مکاتباتی که سابجکت لاینشون بیش از یک خطه، یعنی انتهای سابجکت لاینی که جیمیل دریافت میکنه 3 نقطه میذاره یعنی ادامه داره. خب نه، این خوب نیست. هر چقدر مختصرتر و مفیدتر توی سابجکت لاین استاد رو تحریک کنید به باز کردن اون ایمیل خیلی بهتره. یا اصلا ممکنه ایمیدیتلی استاد باز نکنه، ولی اونقدر اون سابجکت لاین شما هوشمندانه انتخاب شده که استاد که اون لحظه‌ای که وارد اینباکس ایمیلش میشه وقت نداره، خیلی راحت میتونه اون ایمیل شما رو نگه داره برای چند ساعت بعد که زمانش باز میشه. وقتی میاد مراجعه میکنه دوباره به اینباکسش، سریعتر ایمیل شما رو لابلای انبوه ایمیل ها پیدا میکنه. پس خیلی مهمه که سابجکت لاینمون مختصر، گویا و مفید باشه. در مورد متن ایمیل خیلی رایجه که 3 پاراگراف باشه، اما پاراگراف معناش این نیست که هر کدوم 5 خط باشه. حالا توی یه سری از همین کتاب‌هایی که ناشرهای معتبر مثل حالا جان وایلی CRC در مورد این مکاتبات حرفه‌ای پروفشنال کامیونیکیشن منتشر کردن، میان میگن که حالا پاراگراف شما 2-3 خط بیشتر نباشه، در ندارید 5 خط برای هر پاراگرافتون بگذارید. تا حد امکان هایلایت ها رو بگید، اون چیزی رو بگید که استاد با یک نگاه به اون متن شما در واقع به قدر کافی
تحریک بشه که بره نگاهی به رزومه شما بکنه، یا اگه اون لحظه فرصت نداره ایمیل شما رو مارک بکنه برای چند ساعت بعد یا روز بعد که فرصتش باز میشه. مختصر و مفید نوشتن یعنی تکرار نکنید 1001 نکته که در رزومتون هست. شما فقط قراره یک جرقه بزنید در ذهن استاد که خیلی مشتاق بشه برای بیشتر دانستن از شما، که یعنی به اتچمنت شما نگاه بکنه. حتما آخرین آپدیت رزومه خودتون رو که البته یعنی سی وی خودتون رو اتچ بکنید به ایمیل اولتون. بیشتر نیاز نیست مدارک دیگه، ریزنمرات، کاور لتر، مگر اینکه شما در پاسخ به یک کال فور اپلیکیشن دارید ایمیل میزنید و داخل اون متن نوشته شده توی ایمیل اولتون این لیست مدارک رو شما همه اینها رو در واقع اتچ کرده باشید. در غیر این صورت صرفا سی وی کفایت میکنه، آپدیت شده باشه سی وی شما، نام اون فایل خیلی مهمه، CV آندرلاین، اسم و فامیل شما، همین کافیه. این پروفشنال ترین فرمت نامگذاری برای فایل CVه. عدد و رقم و پیشفن پسفن نگذارید، اون هم خیلی خوبه که کوتاه باشه اسم اون فایل. تو محتوا ماکسیموم 3 پاراگراف میتونید پاراگراف اول رو در واقع اوپنر در نظر بگیرید که اصلا برای چی دارید اپلای میکنید. با خوندن اون 2 خط اول استاد متوجه میشه که مثلا شما مستر استودنت هستید در ایران در فلان رشته و حالا دارید برای اوپن پوزیشن پی اچ دی در لب این استاد مرتبط با حوزه فلان باش مکاتبه میکنید. همین این میشه اوپنر شما. دوم میتونید اشاره بکنید که در واقع خیلی کوتاه که چرا شما بک‌گراندتون میتونه کمک کننده باشه، در واقع اون هایلایت های گذشته شما چیه. باز هم طولانی صحبت نکنید، خیلی لازم نیست نکات غیر ضروری یا کمتر اهمیت دار رو اینکلود بکنید. دستاوردهای ویژه خودتون، مثلا اگر از بررسی یک استاد به این نتیجه رسیدید که اون استاد خیلی به پابلیکیشن ها اهمیت میده، میتونید اونجا خیلی خلاصه بگید که مثلا من 3 تا کنفرانس پابلیکیشن دارم و 4 تا ژورنال پابلیکیشن دارم. اگر خیلی کنفرانس تاپ یا ژورنال تاپ در حوزه مورد نظرتون شما پابلیکیشن درش دارید، خیلی کوتاه اشاره بکنید که مثلا پابلیکیشن در فلان ژورنال فلان کنفرانس دارم. اینا در واقع جرقه هاست. اگه استاد بیشتر بخواد خودش میره به سی وی شما. عنوان مقاله و جزئیات مقاله و بیبلیوگرافی مقاله رو نگذارید، چون این بیش از حد طولانی میکنه، استاد خسته میشه. تو پاراگراف سوم میتونید هایلایت این که اگر شما جوین بشید به لبشون چه خواهید کرد، چه نکته ویژه‌ای رو اضافه میکنید بهشون بیارید و حالا ابراز امیدواری بکنید که دعوت به مصاحبه بشید و بیشتر برای استاد توضیح بدید. اینها شاید خلاصه ای از اون چیزی باشه که اگه بیارید خوبه، اما چی نیارید رو من نگه میدارم و با هیراد بریم جلو که تجربه و دیدگاه هیراد در مورد که چه بیاریم رو بشنویم، بعد در مورد نبایدها بیشتر صحبت. من میگم بازم این بخش بدنی ایمیل خیلی سابجکتیوه، یعنی ما میدونیم که به صورت ابجکتیو به قضیه بخوایم نگاه کنیم باید خیلی همه چی خلاصه و کوتاه اینا باشه، اما که چی توش باشه، چند پاراگراف باشه یا اینها، خیلی فکر کنم نگاه شخصی و بحث تجربه هستش. من نظر شخصی خودم رو فقط میدم. اول از سابجکت لاین شروع بکنیم باید موافقم، حتی پیشنهاد میکنم 1 کلمه 2 کلمه اون ایریای ریسرچ طرف هم پیشنهاد بشه، این یه مقدار ریزتر. مثلا اگه نمیدونم مثلا بحث کامبیناتوریال پرابلمی رو مثلا داره طرف حل میکنه، مثلا مسئله چه میدونم مثلا شهروند دوره‌گرد اینا تی اس پی پرابلم چیزی هستش، میشه بهش اشاره کرد. یعنی صرفا دیدن اون کلمه طرف رو زمانی که ایمیل رو باز میکنه ببینه یه مقدار حس تکنیکال بهش میده که خب ببینم چی میخواد اضافه بکنه به اون مسئله که مثلا من دارم روش کار میکنم. تو شروع من خیلی تاکید میکنم از دیر دکتر یا پروفسور فلان چیز استفاده کنی، حواستون باشه که طرف چه چیزی داره. دیر پروفسور یعنی پروف دات
یه چیزی اسم طرف یعنی فامیلی طرف اوکی همه جا، چون خود کلمه پروف تصور میکنم که به یه استادی به یه چیزی برمیگرده، خیلی برنمیگرده به اینکه حالا اسیستنت پروفسور، اسوسییت پروفسور یا استاد تمام. کسی که اسیستنت پروفسور رو دیر پروفسور خطابش بکنی میتونه یه مقدار تریکی باشه. دیر حتما باشه. اسپلینگ نیم ها رو مستقیما از سایت طرف، از پروفایل طرف کپی پیست کنید. اگه کپی پیست میکنید کپی از پلین تکست بکنید، یعنی یهو از صفحه وب طرف برمی‌دارین یه دونه فونت 24 آبی نیاد مثلا توی متن ایمیلتون. حتما ایمیلتون رو با کایند ریگاردز یا اینجور کلوزینگای پروفشنال تموم بکنید. باز اشاره میدم به اون کتاب که حالا در انتهای این بحث دوباره 2 تا کتاب رو معرفی میکنم. اینکه دستاوردهای شخصی، هایلایت ها بسیار مهمه. ارجاع به سی ویشون کمک میکنه که متن ایمیل کمتر بشه. و قبل از که ایمیل رو تموم بکنی بعضم، یعنی این پاراگرافی که نوشتیم، پاراگراف آخره باید هدف این ایمیل رو مشخص کنی. یه طرف این هم اومد پایین، خب چی میخوای از من؟ تو دنبال پوزیشن هستی، تو دنبال این هستی که ما با هم کار ریسرچ انجام بدی، تو دنبال این هستی که من تو رو به فلان کس معرفی بکنم، تو دنبال این هستی که من توی فلان چیز به تو کمک بکنم، دنبال چی هستی؟ و این کمک میکنه که این میشه یه تارگتد کامیونیکیشن که تو میدونی که دنبال چه هدفی هستی و من زمانی که میخوام به جواب بدم میدونم که با توجه به اون هدف تو باید بهش جواب بدم. این از چیزهایی که مرتبط به این که توی ایمیل باید باشه. CV رو اشاره کردی که باید اتچ بشه. در چه کیفیت CV اهمیت پیدا میکنه. یعنی من یه ایمیل خوب پیدا بکنم بگیرم، ولی CV باشه که معلوم باشه که طرف روش وقت نذاشته، خب به هم چیز بد میده، حس بد میده. و یه نکته دیگه که اینجا نوشتم بحث آدرس ایمیل خودتونه. اگه ایمیلی داشتین قبلا، حالا الان دیگه دوره یاهو مسنجر اینا نیستش، ولی اگه ایمیلی داشتین که توی شبکه‌ای داشتین مثلا حسن آندرلاین جوجو فلان چیز مثلا gmail.com بوده، از اون واسه ایمیل زدن استفاده نکنید. یه ایمیل مختص این کار رو درست بکنید که پروفشنال باشه. در مورد ایمیل خب منو بردی به 2008 2009 اون اوایل که جیمیل اومده بود. من رفتم که جیمیل بسازم برای خودم، هرچی میزدم اویلیبل نبود دیگه. نهایتا مجبور شدم یه MR اولش بگذارم، در واقع مستر اجازه بده و اجازه داد و ایمیل رو ساختیم. همون دوره ارشد که ایران بودم توی یکی از کورس ها استاد درس گفت که ایمیلاتون رو بدید، یه سری از متریال های درس رو من براتون میفرستم. من که اینو نوشتم استاد با یه لبخندی گفت این MR اول مستره دیگه. گفتم بله. با یه حالت لبخند نگاه کرد من، انگار که من برای خودم پپسی باز کردم. گفتم استاد این مشکل جیمیل بود، اجازه نمیداد و به این خاطر من اون MR رو گذاشتم و الا داستان دیگه ای نداره. اینم نکته جالبیه که از چه ایمیلی استفاده میکنیم. من خودم مجبور شدم برای اطمینان خاطر که ایمیل هام اسپم نمیشه و وجهه بین‌المللی خوبی هم داره، اولویت دادم به این که عضو انجمن مهندسان برق و الکترونیک امریکا شدم. IEEE بچه‌های برق و مکانیک و کامپیوتر خیلی باهاش آشنا هستن. از 2009 عضو این انجمن هستم و یکی از مزیت‌هایی که برام ایجاد کرد اون موقع همین بود که در واقع آدرس ایمیل میتونستیم باز بکنیم که اینباکس نداشت، فقط یک آدرس بود، فورواردینگ بود به مثلا جیمیلی که من داشتم. مکاتبه که میکردم استاد آدرس IEEE ایمیل منو میدید و با همون مکاتبه میکردیم، اما در واقع من ایمیل هامو در جیمیل باز میکردم. این هم یه آپشنی اگر فکر میکنیم ایمیل حرفه‌ای داشتن میتونه بهتر بهمون کمک بکنه و بهتر دیده بشه ایمیلامون. ببینیم پروفشنال اسوسییشن ها آیا ایمیل رایگان در اختیارمون میگذارند یا نمیگذارند. این در مورد ایمیلی که ازش استفاده میکنیم. اما در مورد نبایدها، اون چیزی که من خودم باشون برخورد داشتم و لیست کردم، ببین الان عصر چت جی پی تیه، خیلی داره استفاده میشه از چت جی پی تی، هیچ اشکال نداره، اما بایستی هوشمندانه استفاده بکنیم. ما نباید مغلوب هوش مصنوعی بشیم. هوش مصنوعی رو بایستی به کار بگیریم برای هدف خودمون و خودمون رو در واقع توانمند بکنیم. ببینید اگه دقت بکنید چت جی پی تی یه
فرمتی داره برای هزار درخواست، اونو استفاده میکنه. چیزی که من زیاد توی 3-4 ماه اخیر تو مکاتبات حتی معمولی میبینم، این در واقع اوپنر ایمیل میزنن که I trust you are doing well. I trust you دیگه برای من خیلی مشخصه که این در واقع پیشنهاد چت جی پی تیه. وقتی 15 20 30 40 تا ایمیل دریافت میکنن، همه همینو دارن استفاده میکنند، این اتفاقی نیست. این نشون میده که نویسنده ایمیل خیلی از خلاقیت خودش استفاده نمیکنه که در واقع شخصی سازی بکنه، در واقع کاستومایز بکنه ایمیلشو. دوستان سعی بکنید که خودتون رو پررنگ‌تر بکنید میان هزار اپلیکنت. اگر شما هم شبیه سایرین باشید، نقاط قوت شما تحت شعاع قرار میگیره، پس از خلاقیت خودتون اینجا میتونید خیلی خوب استفاده بکنید. یه نکته دیگه، بولد کردن نکاتی که از نظر خودمون مهمه. بولد نکنید. خیلی نکات بسیار اندکی هستش که ارزش اینو داره که ما بولد بکنیم داخل متن. به عنوان مثال، شما برای دانشگاه کانادا میخواید اپلای کنید، یا استاد تو اوپن پوزیشنش زده که به خاطر شرایط فاندینگ من فقط اپلیکنت دامستیک یا سیتیزن قبول میکنم، یعنی یا پی آر باید داشته باشه یا سیتیزنشیپ کانادا. و اگر شما پی آر کانادا رو دارید، آره اینجا ارزش داره که بولدش بکنید، چون استاد دنبال کیسی شبیه شما میگرده. در این صورت بولد کردن معدل و دانشگاه و سایر نکات من فکر نمی کنم خیلی پروفشنال به حساب بیاد. فرضاً شما مدال المپیاد بین‌المللی دارید، اوکی، این اونقدر پررنگ هستش که شاید بولد کردنش ارزشمند باشه، ولی سایر نکاتی که به صورت طبیعی توی سی وی میاد بولد نکنید. از کالر استفاده نکنید. قرمز کردن، زرد کردن، آبی کردن متن، اینها فقط آب و رنگ میده به ایمیل، اما اصل محتوای ایمیل همونیه که به رنگ مشکی نوشته میشه. بنابراین خیلی خنثی ایمیلتون بنویسید، این به نظرم بهتره. بولت پوینت استفاده کردن اشکال نداره، ولی زمانی که در حد افراط استفاده میشه ارزش خودش رو از دست میده. بولت و هایلایت اینا همه راههای در واقع پر رنگ کردن اون نکات ویژه است. وقتی که بیش از حد استفاده میکنه اون دیگه ارزش خودش رو از دست میده. یه نکته آخر به عبارت تافل آیلتس last but not least، رنکینگ دانشگاه خودتون در ایران. اصلاً به نظر من واجد این نیست که روش مانور داده بشه داخل ایمیل و حتی داخل سی وی، چون نکته اینه اگر استادی که باهاش مکاتبه میکنید رنکینگ براش مهم باشه، خب دانشگاه‌های های رنک رو میشناسه، چون اساساً اون فرد رنک اورینتد هست. من خب آشنا شدم با استادی که دیدم، صحبت کردم با استادی که رنک براش مهم بوده و اولردی میدونسته مثلا تو کشور پاکستان کدوم دانشگاه های رنک، مثلا 3-4 دانشگاه برتر، توی هندوستان چطور، توی چاینا چطور، چون اپلیکنت داشته از جاهای مختلف و ایزن ایران و خودش رنک اورینتد بوده، پس میدونه. پس به این استاد که رنک براش مهمه لازم نیست یادآوری بشه من رنک دانشگاه ایرانم چیه. اگر استاد هم مثل قریب به اتفاق استادها رنک براش حرف زیادی نمیزنه، اسکیل ما حرف میزنه، آوردن رنگ توی ایمیل از نظر من معناش اینه که من بیش از آنچه که به خودم اتکا بکنم، به اسکیل های خودم اتکا بکنم و روی اونها مانور بدم، دارم روی دانشگاه خودم مانور میدم. من انکار نمی کنم که هستن استادهایی که اسم دانشگاه براشون مهمه، ولی مگه اینا چند درصد هستن؟ توی جامعه آماری استادهای بین‌المللی بخوایم نگاه بکنیم، من تعداد بسیار کمی استاد بین‌المللی در 15 سال اخیر دیدم و باهاشون برخورد کردم که رنگ براشون تعیین کننده باشه. بنابراین مانور دادن روی رنگ با جملاتی که مثلا دانشگاه من بهترین در شمال غرب ایرانه، در ناحیه مرکز ایران، من اینو دیدم تو ایمیل ها، به این خاطر دارم میگم اینها هوشمندانه نیست، یا خیلی افراطی حتی گفته میشه در کدوم رنگ چه رتبه‌ای داشته، لینک میذارند، در واقع هایپر لینک میکنن که
استاد کلیک بکنه رو اون تیکه از متن ایمیل و بره ببینه که الان فلان دانشگاه در کدوم رنکینگ چه عددی داره. خیلی سوال واضح، آیا نهایتا رنک دانشگاه شماست که قراره اون پروژه استاد رو انجام بده؟ خب طبعا نه. این اسکیل شماست، این ددیکیشن شماست، تعهد شماست و توانمندی شخص شماست. من اکیداً توصیه دوستان نمی کنم که از مانور دادن رو رنگ در واقع فاصله بگیرید، بیشتر روی خودتون مانور بدید و آنچه که دارید از مهارت، توانمندی ها باور بکنید که دانشجو به استاد شرافت میبخشد. این دانشگاه و ساختمان دانشگاه نیست که به یک دانشجو شرافت میبخشد. بحث این که گفتی بولد نکنن یه جور حالت چیز داره دیگه، دیمندینگ داره دیگه وقتی اینو بولد میکنن دیگه، در حالی که اگه میخوایم یه چیزی رو بولد بکنیم و توی متن انگلیسی این رو بیان بکنیم، استفاده از اکشن ورب ها توصیه میشه. اکشن ورب های مختلفی داریم برای کارهای مختلف، حالا کار ادمینیه، کار منیجر، کار انجام دادن یه اکسپریمنت، هر چیزی که هستش. استفاده از اون اکشن ورب ها اعتماد به نفس میده به جمله ما و کیفیت اون حالا ایمیل ما، اون رایتینگ سامپل ما قطعا بالاتر میبره. چت جی پی تی رو گفتی، حالا توی ایمیل من خودم خیلی تاکید دارم یه ایمیل خوبه حتی اولین ایمیل باید 100 120 دیگه ماکسیمم 150 کلمه باشه. 100 کلمه طرف بتونه بگه و یکی از راههای خوبی که بتونه یاد بگیره که چجوری موجز و مختصر صحبت بکنه توییت زدنه. هر چقدر تمرین خوب توییت کردن بکنه، البته الان ماشاءالله توییتر چیزش هم زیاد کرده ولی لیمیتش رو زیاد کرده، اما تمرین خوب توییت کردن همچنان میتونه مفید باشه که طرف بدونه که یه چیزو میتونه چقدر مختصر بگه، چقدر چیزای اون جمله اضافیه. و چت جی پی تی ماشاءالله میتونه یه دونه جمله ساده که میخوایم بگیم و تبدیل به 2 پاراگراف بکنه، چون قابلیت اکسپنسیو داره و این ضربه میزنه به کیفیت اون رایتینگ. و نکته دیگه اینه که کسی که با اینها، با این تکنولوژی آشناست، خیلی ساده میتونه تشخیص بده که این متن از طرف خود طرف نوشته شده یا اینکه با AI نوشته شده. ولی استفاده از چت جی پی تی برای اینکه ازش الهام بگیری که خب من اینو چی جوری بگم خیلی خوبه، اتفاقا ازش باید استفاده کرد، ولی استفاده کپی پیست نباید ازش. من پس لینک رو اشاره کردی، میخوام بگم که این هم یه چیزی شبیه همون ترکره دیگه. طرف مثلا یه لینکدینی میذاره یا اشاره به سایت شخصیش میکنه، تو اون سایت یه ترکری میذاره دیگه، تو سایت یه چیز عادیه که ترک بکنی بازدید کننده از کجا میاد. و پیشنهاد میکنم که اگه لینکی میذارید لینک رو به صورت تکست بذارید، یعنی لینک تبدیل به هایپر لینک نشه. تو سی وی هم به همین شکل، که چون طرف ممکنه نخواد ببینه که میرم مثلا لینکدین طرف رو میبینم یا هر چیزی. من یه چک لیست باید چک بکنم که برای یک ایمیل چه چیزهایی مهمه. قبل از اینکه اون سند رو بزنیم باید چک کنیم، سابجکت رو باید چک کنیم، ایمیل کسی که داریم واسش ایمیل رو میفرستیم رو باید چک بکنیم که با اون اسمی که گذاشتیم مال اسپلینگش هم باید اسپلینگ درستی باشه، با اون اسم میخونه. یعنی مثلا برای پروفسور ایکس نفرستیم در حالی که توی ایمیل اشاره شده دیر پروفسور وای. این خیلی بده. متنمون رو چندین بار پروفرید بکنیم، به یه متن خوبی برسیم که مناسب اون شخص باشه. چک کنیم اتچمنت رو حتما گذاشتیم. البته الان فکر کنم دیگه جیمیل اشاره میکنه که مثلا اگه اشاره کردی پلیز سی اتچ، مثلا اتچمنتت کو قبل از اینکه ایمیل رو بفرستی، ولی اتچمنت رو چک بکنیم. و اگه لینک هم چیزی داریم میذاریم به صورت همون متنی، اون لینک سالمی باشه، منجر به ارور 404 یا ارور نات فاند اینا نشه. یه مورد هم میخوام تجربه شخصی اضافه بکنم، اونم زمانیه که شما یه استادی توی گلوت گیر کرده و هیچ جوره به جواب نمیده. حالا فرض کن یه ایمیل خوبی داری میزنی، فالو آپ میکنی، ولی خیلی دیگه اون استاد رو میخوای. یکی از راههایی که میشه استاد رو شاید ازش جوابی گرفت، این ارتباط گرفتن با دانشجوش. ما قبلا هم اشاره کردیم که ارتباط گرفتن با دانشجو چقدر خوبه برای شناختن اون استاد، شناختن اون لب فلان اینا. من یادمه واسه تجربه شخصی خودم میگم، یه استادی بود جواب نداد و من خیلی کارش رو دوست داشتم
به دانشجوش ایمیل زدم و گفتم که استادت هست کجاست، جواب ایمیل منو نداده، این ایمیل منه. و استاده تقریبا 1 ساعت بعد جواب داد، چون اون دانشجو تو همون شبکه هست، مثلا میتونه بره با اتاقش بگه فلانی بهت ایمیل زده، میتونی مثلا ایمیلش رو چک کنی یا مثلا ایمیل رو واسش فوروارد کنه. و جواب داد و گفت من چیز ندارم، من پوزیشن ندارم. زمانی که ما در واقع در پاسخ به یک فراخوان مکاتبه نمی کنیم، اشکالی نداره که فالوآپ بزنیم و پیگیر بشیم که آیا استاد مربوطه دیده ایمیل ما رو یا نه. این رو که خب جلوتر گفتیم. اما یک زمان هست که ما در پاسخ به یک فراخوان داریم مکاتبه میکنیم و داخل فراخوان به صراحت نوشته شده که ما قدردان تمام ایمیل هایی هستیم که برامون میاد و اظهار تمایل میکنند، ولی به دلیل محدودیت زمانی نمیتونیم به همه جواب بدیم و فقط شورت لیست ها رو انتخاب میکنیم و باهاشون مکاتبه میکنیم. معنای ضمنی این قضیه اینه که فالوآپ نکنید. نهایتا ایمیلتون رو میزنید، پیگیر نشید، بمباران نکنید که چی شد، ایمیل من دیدی ندیدی. خب اون ایمیل رو به همین در واقع متن فراخوان رو به خاطر همین شخصی سازی کردن که شما اگر توی یک کورس زمانی منطقی نمیدونم 2 هفته 3 هفته 1 ماه نهایتا هیچ جوابی نگرفتید، معناش اینه که احتمالاً شورت لیست نشدید. این نکته مهمیه که یا مثلا هستن اساتیدی که یه ایمیل اختصاص یافته برای داستان اپلای دارند، چون هستن استادایی که هم جیمیل دارن هم ایمیل آکادمیک و حتی هم ایمیل لبشون. یکی از اینها رو اختصاص میدن برای اپلای تا بتونن بهتر مدیریت بکنن. تو اینجور مواقع وقتی میگن صرفاً به اون ایمیل در واقع مدارکتون رو بفرستید و تمام مدارکتون هم بایستی کامل باشه، دقت بکنید که بعد سی نکنید ایمیل های دیگر استاد رو، یا میخواید فالوآپ بکنید به ایمیل های دیگه استاد مراجعه نکنید. این خودش میتونه آزاردهنده باشه، چون استاد اومده این در واقع نکات رو اینکلود کرده توی فراخوانش برای اینکه بهتر بتونه به کارهای زندگیش برسه. به اینها سعی بکنیم احترام بگذاریم. و یه نکته دیگه هم این که کم نیستن مواردی که تو انانسمنت گفته میشه که تمام مدارکتون رو در قالب یک فایل بفرستید. این نکته مهمیه. ببینید نکات ریز در کنار هم نکات بزرگ رو میسازه. شاید از نظر ما فرقی نکنه که 3 تا فایل پی دی اف رو جداگانه بفرستیم یا 3 تا رو با هم مرج بکنیم یکسان، در واقع یک فایل بکنیم. اما از نظر استاد اگر ما رعایت نمی‌کنیم میتونه پیام اینو بفرست برای استاد که ما به جزئیات کامیونیکیشن اهمیت نمیدیم، یا ناآگاهیم یا آگاهیم ولی بهش بها نمیدیم. وقتی که تعداد اپلیکنت ها خیلی زیاده تو دنیای کنونی، این ریزکاری ها هستش که باعث میشه که یا ما جایگاهمون رو ببریم بالاتر تو چشم استاد بیایم، یا جایگاهمون رو از دست بدیم و بریم ته لیست. سعی کنیم به این نکات ریز دقت بکنیم تا به حد اکثر چیزی که در سوابقمون داریم برسیم. من رفرنس هایی که میخواستم اشاره بکنم و دوباره بگم. 2 تا کتاب از آدریان والورک هست، کتاب ایمیل اند کامرشیال کارسپاندنس رو که اشاره کردم، چپتر 7ش در مورد ریمایندر زدن بود. یه کتاب دیگه داره English for Academic Correspondence، خیلی کتاب خوبیه، چپترهای مختلفی داره. از دلش ایمیل هست، نوشتن کاور لتر هست، نوشتن ریفرنس لتر هست، نوشتن ریسرچ استیتمنت هست، نوشتن پیر ریویو هست، اینکه اصلا چجوری به ریویو مقاله جواب بدیم. خیلی کتاب خوبیه. جفت این کتابا شما تو اپلای کلاب میتونید پیدا بکنید. خود اپلای کلاب و یعنی همونجوری که گفتم یه مجموعه بزرگی از مطالبی برای رسیدن به اون پله اول، یعنی حالا حتی 0 تا 100 میتونم بگم اپلای کلاب کانالش، تلگرام کانال اپلای کلاب، دقیقا خود اسم یوزرش اپلای کلاب، با کیفیت خیلی خوبی تو اون کانال هست. اگه چیزی حتی مال 3-4 سال پیش هست به نظرم همچنان کاربرد داره، چون اصول این چیزها عوض نمیشه، مگر اینکه چیزی باشه که مرتبط به زمان باشه، مثلا پلتفرمی باشه که مربوط به اپلیکنت ایرانی باشه که تو ایران درگیرش بوده و اون قصهش فرق میکنه، حالا بخواد سامانه رضاخونه‌ای باشه. یک چیز دیگه هست، کورسی هست کورسرا به اسم پروفشنال ایمیلز انگلیش، کلش خوبه ولی ماژول یکش که 3 ساعته کلا یه
پروفشنال ایمیل زدن و یاد میده. اینم خیلی توصیهش میکنم. بریم برای جمع‌بندی. یه دیسکلیمر همین انتها بگم که ما تمام این صحبتی که کردیم بخشش سابجکتیو بخشش ابجکتیوه، ولی این معنا رو نمیده که ایمیل بد الزاماً شکست میخوره. یعنی شما ممکنه که وقت بذاری یه ایمیل خیلی خوب بنویسید بفرستید، یک نفر دیگر رو هم بشناسید که یه ایمیلی بنویسه 500 600 کلمه باشه، اون پوزیشن رو بگیره و الان هم در حال تحصیل هم باشه. یعنی فقط تمام این صحبته برای اینه که شانس شما رو واسه موفقیت بالاتر ببرید. 2 تا کال فور اکشن دارم در انتهای این پادکست. اولی اینه که مخاطب این مجموعه شماها هستید و میخوایم که ما رو به دوستان شبکه خودتون معرفی بکنید لطفاً، چون دنبال کامیونیتی بزرگتر و متنوع‌تر هستیم و دنبال فیدبک هستیم. فیدبک. یعنی هر چقدر شما به ما بازخورد و نظرات و انتقادات و پیشنهاداتتون رو منتقل بکنید، چون مخاطب ما شما هستیم، ما میتونیم خودمون رو با توجه به اون عوض بکنیم، ادپت بکنیم و نیاز شما رو بتونیم فراهم بکنیم، چون این وقت و انرژی که میذاریم رو بتونیم در جهت کمک به شما استفاده بکنیم. مورد دوم اینه که خب پوزیشن کلاب اصلا جایی که داره پوزیشن ها منتشر میشه. اگه توی شبکه‌های داخلی خودتون، حالا اگه الان دانشجو هستید، اگه فارغ التحصیل پوزیشن کلاب بودین یا هر چیزی، اگه تو شبکه‌های داخلی خودتون به پوزیشنی میرسید، میل لیستی و سراغ دارید که پوزیشن‌های رشته خودتون داره اونجا منتشر میشه، به ما اطلاع بدین که بتونیم اینا رو به موقع به اطلاع اون کسی که نیاز داره برسونیم. برای این کارم میتونید به کانال پوزیشن کلاب تلگرام مراجعه بکنید. همون بالا توی دسکریپشن توی بایو میتونید 2 تا یوزرنیم تلگرام من و علی رو ببینید، به هر کدوممون پیام بدین، ما اینو ترکش میکنیم. کلیت این مباحثی که ما توی این پادکست مطرح میکنیم صرفاً شاید فقط واسه یک اپلیکنت حتی تحصیل تکمیلی نباشه، میتونه یه جور حالت یونیورسال پیدا کنه واسه هر اپلیکنت دیگه، هر جای دیگه از زندگی کاریتون، و میگم بخاطر همین میتونه مفید باشه واسه خیلیای دیگه. حتی ببخشید معروف خود من که ببخشید که از کلمات انگلیسی من خیلی استفاده میکنم، کمی ها و کاستی ها رو بر ما ببخشید. ما هنوز اول راه این پادکست هستیم. ما سعی میکنیم در ادامه حتی وان آن وان اینترویو هم داشته باشیم با مباحثی که به درد مخاطب میخوره. برگزاری ویزا گلد ها رو تو برنامه‌مون داریم که هر چقدر این چالش های اپلای رو کمتر بکنیم واسه اپلیکنت ایرانی و بتونیم چند پله شما رو بالاتر ببریم. در انتها ممنون که تا اینجا به همون گوش دادید. ما رو میتونید توی اپلیکیشن های پادگیر مختلف که اول اپیزود معرفی کردم اونجا دنبال کنید، سابسکرایب بکنید تا اولین نفر از جدیدترین اپیزود ما مطلع بشید و ما رو در شبکه‌های اجتماعیمون تلگرام، اینستاگرام و توییتر لطفاً فالو بکنید. موفق باشید.